ای ابن زهرا راه را گم کرده ایم، چهره دلخواه را گم کرده ما تو را در قعر چاه انداختیم، یوسف ما چاه را گم کرده که هر کسی خواستید با غیبت امام زمان آشنا کنید داستان یوسف. داداشاش یوسف رو انداختن تو چاه، ما امام زمانمون رو تو چاه انداختیم. اجداد ما در توقیع آقا میفرماد فما یحبسنا عنهم الا ما یتصل بنا مما نکره ولا نؤثره منهم. میگه میدونی ما چی منو تو چاه انداخته؟ میدونی چی منو حبسم کرده؟ عجیبه، مگر گناهان شما. شما چیزی که ما دوست نداریم انجام میدهید. من میگم شاید یک نشونه بین این که آقا غیبتش از سرداب آغاز شد و غیبت یوسف هم از اون چاه، شاید میخواد خدا بر ما یه چیزی بفهمونه. شاید خدا میخواد به ما بفهمونه یوسف هم اول نشونه هاش اومد برای یعقوب منتظر. عزیز من یوسف بینشون بود، نمیشناخت، او اینا رو میشناخت، اینا اونا رو نمیشناختن. معصوم میفرماد تو همون فرشایی که شما قدم میذارید قدم میذارید. تو همون کوچه هایی که راه میرید راه میرید، تو همون بازارهایی که شما راه میرید راه میرید. شاید تنمون به تنش خورده. من میگم شاید تو بازار اون لحظه‌ای که داشتیم قسم میخوردیم به امام زمان اینو 100,000 تومان خریدم، شاید داشته رد میشده. مرحوم سید ابن طاووس نقل میکنه عزیزان، عجیب خدا شاهده، در بهار هم اومده، میگه من مناجات امام زمان رو تو سرداب شنیدم و این عبارتهاش یادم مون، یال بخشش یادم رفتیم، بخشش یادم. خدایا او داره برای ما دعا میکنه، شیعیان ما را از شعاع نور ما و بقیه طینت ما خلق کرده. آنها گناهان زیادی با اتکا بر محبت ما و ولایت ما کردن. یا خدا اینا گناه میکنن امید دارن، میگن من مهدی شفاعت میکنم. اگر گناهان آنها گناهی است که در ارتباط با توست، از آنها بگذر که مرا راضی کرده ای، و آنچه از گناهان آنها که در ارتباط با خودشان است خودت بین آنها را اصلاح کن و از خمسی که حق ماست به آنها بده تا راضی شوند. آنها را در آتش جهنم نجات بده، برهان و آنها را با دشمنان ما در خشم و سخط خود جمع فرما. خدایا به حق آن که با تو مناجات کرد و به حق آن که در خشکی و دریا تو را خواند، بر مؤمنان فقیر غنا، میگه اینا که فقیرشون ثروت برسون، و بر بیمارانشان شفا و سلامتی، و بر زندگیشان لطف و کرم، و بر گذشتگانشان مغفرت و رحمت، و بر مسافران و غریبانشان بازگشت به وطنهایشان تفضل فرما. امام زمان میفرماد تمام اخبار شما در نزد ماست، هر کاری میکنید دارم میبینم، هر کاری میکنید دارم میبینم. داد بیداد و هیچ یک از احوال و اخبار شما بر ما پوشیده نیست. ما نسبت به اعمال شما بیخبر نیستیم و البته یاد شما را فراموش نمی‌کنیم. اصلا داستان برعکس شده، او داره برای ما گریه میکنه.